بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سیدنا رسول الله وعلى آله واصحابه ومن والاه، اما بعد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در برنامه پرسش و پاسخ در خدمت شما بینندگان محترم هستیم. بینندمون در رابطه با آیه 6 سوره مائده پرسیدند. البته مایده نیست بلکه مائده هست، با همزه، شما با یا نوشتید، که میفرماید وامسحوا برؤوسکم چیست؟ ببینید بیننده محترم، برای فهم این آیه باید که هم آشنایی با زبان عربی و فرمول و دستورالعمل دستور زبان عربی داشت و هم با آیات قرآن و هم با احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم و هم با دلیل عقل، با دلیل عقلی نیز باید آشنا بود. خیلی خوب. وضو گرفتن برای چیست؟ ما وضو میگیریم، دستها را میشوییم، بعد صورت را میشوییم، بعد دست را تا مرفق تا آرنج میشوییم، بعد مسح سر میکنیم، بعد میاییم پاها را میشوییم. اینجا میفرماید وامسحوا برؤوسکم. شما پرسیدید که مسح سر، چرا خداوند دستور داده برای شستن صورت و شستن دست تا مرفق، ولی در رابطه با سر گفته وامسحوا؟ که عرض کردم باید هم آشنایی داشته باشید با زبان عربی و هم با ادله نقلی دیگر و هم با ادله عقلی. خیلی جالبه. ما برای وضو گرفتن دستامون رو میشوییم. خب دست در معرض بالاخره حالا ممکنه ناپاکی قرار بگیرد، شستن آن واجبه و معمولا دست ها بیرون هست تا اینجاها شسته می شود، ولی نفرموده مثلا تا اینجا بشویید، برای اینکه معمولا دست ها اینجا پوشیده است تا مرفق که مورد اصابت و حرکات و این چیزها قرار می گیره. صورت هم همینطور، ممکنه عرق روش باشه، ممکنه گرد و غبار روش باشه، ممکنه، پس شستنش لازم هست. خیلی خوب. حالا میاییم در رابطه با سری که مو دارد و معمولا حالا برای خانم ها که گیسو دارن تا روی شانشون، یا این که عرض شود برای مردان اون زمان هم مو بلند بود، آیا شستن برای سر مناسب هست یا مسح کردن؟ عقلاً جواب بدهید. شستن برای موی سر مناسب نیست. گیسویی که تا اینجاست، موی سری که خیلی غلیظه و زیاد هست، چگونه روزی 5 وعده ما بشوییم؟ حالا شما تصور کنید ما الان لوله آب داریم و خیلی معلوصف هم مشکله. تا چه رسد زمانی که آب را شما در یک آفتابه یا یک ظرف دیگر که بخواهید با مشت دستتون صورت و دست را و موی را بشویید، چطور میشه با این وضع موی سر را شست؟ چقدر آب میخواد که ما آب به این ریشه موی سر ببریم؟ خیلی میخواد. وانگهی چرا شستن نه و مسح کردن بله، و در صورت و دست شستن بله و مسح کردن نه؟ برای که اینجا با مسح کردن کار درست نیست، صورت با مسح کردن کار درست نیست. باید شسته بشه، بعد این عرق ها بیاد پایین، این دست ها اگر چیزی درش هست بیاد پایین. خود دست نیست مورد اصابت قرار میگیرد که باید لابلای انگشتان تمیز شود، پاک شود. ما برای غذا خوردن، برای کار دیگه مرتب دستا رو میشوییم، برای این کار، برای وضو گرفتن هم همینطور. برای این که هدف از تمیز کردن موی سر هست و موی سر گرد و غبار و خاک و اینها روش میشینه، با یک مسح کردن این گرد و غبار از بین میره. ولی آیا این مصداقیت دارد برای صورت و برای دست تا آرنج؟ نه. حالا تا اینجا داشته باشیم که عقلاً خدا به ما دستور داده دست و صورت را بشویید
صورت را بشویید، دست را تا آرنج بشویید، تا مرفق، تا اینجا. و موی سر خود لازم نیست بشویید، بلکه مسح کنید، دست تر بکشید. تا اینجا مفهومه. خیلی خوب، حالا بیایم ادامه آیه. بعد میفرماید و ارجلکم، نفرموده و ارجلکم، و ارجلکم، و ارجلکم یعنی این که شما باید پای خود را بشویید. شما باید پای خود را تمیز کنید. انگار آیه داره اینو میگه. یا ایها الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاة فاغسلوا وجوهکم و ایدیکم و ارجلکم. خوب گرفتید؟ حالا چرا در وسط اومده وامسحوا برؤوسکم؟ برای که ترتیب اینه. نمیشه که دست و صورت را شست، بعد پاها را شست، بعد برگشت و مسح سر کرد. نه، این ترتیب به هم میخوره. برای اینکه ترتیب به هم نخوره، در این وسط خداوند مسئله سر را با مسح ذکر کرده، دستور به مسح. ولی برای شستن دست و برای شستن صورت و برای شستن پا فعل امر اغسلو به کار برده. میگید برای پا کجا اغسلو؟ میگیم واو عاطفه. در سوره مائده آیه 6 یک فعل امری به کار برده شده. فعل امر اغسلو یعنی بشویید. تمام شد. اغسلو وجوهکم. دیگه نگفته وغسلو ایدیکم وغسلو ارجلکم. نه، با یک واوی بسنده کرده. چرا در مقدمه عرض کردم شما میخواید این آیه رو بفهمید، باید یک کم فرمول و دستور زبان عربی را بفهمید. به این واو میگن واو عاطفه. میگویید که علی و عثمان علی وارد مسجد شد و عثمان و حسین و عباس مثلا. وارد مسجد شد علی بود. حالا این واو ها چیه؟ واو عاطفه هست، یعنی و فلان هم. بله، شما بلند شوید و محمد و فاطمه و عایشه. یعنی چی؟ شما بلند شوید، فعل امر بلند شوید یعنی بیستید. شما بیستید، اشاره به حالا محمد، اشاره به علی، اشاره به عرض شود که عبدالکریم، عبدالعزیز، به هر کس. شما عبدالکریم بیستید و محمد و عایشه و فاطمه. یک حرف فعل امر به ایستید ما به کار بردیم، ولی برای محمد و برای فاطمه و برای عایشه ما فعل امر به کار نبردیم. این واوها بهش میگن واو عاطفه، عطف. فعل امر یکیست، بیستید. ایستادن فعل امر هست، ولی فقط برای عبدالکریم گفتیم، ولی برای محمد و فاطمه و عایشه نگفتیم. یکی یکی نگفتیم. عبدالکریم 20، فاطمه 20، عایشه 20، محمد 20. نه، ایستادن فعل امر ایستاده برای یک بار به کار بردیم. حالا اینجا میفرماید یا ایها الذین آمنوا اذا قمتم الی الصلاة فاغسلوا. یک فعل امر هست. حالا دنباله این چی میاد؟ وجوهکم ایدیکم ارجلکم. همش هم معطوف هست، با یک واوی بسنده می کند. فعل امر یک بار به کار برده. میگویید که چرا یک جمله معترضه در وسط اومده وامسحوا برؤوسکم؟ عرض کردیم برای ترتیب. و چرا واو بر واو عطف هست؟ عطف بر عطف میگوییم در زبان عربی این جایز هست. چرا عرض کردم که باید
فرمول زبان عربی بلد باشید؟ بهش میگن عطف بر عطف. داریم در سوره توبه، شبیه این کسی که اهل قرآن، اهل زبان عربیه میدونه، در سوره توبه داریم اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون الله. اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون الله، یعنی مسیحیان کشیش‌های خود را و اونهایی که بالاخره راهبه هستند یا راهب هستند، اینها را غیر از خدا عبادت می‌کردند. دنباله این آیه می‌فرماد والمسیح ابن مریم. جالب اینجاست، اتخذوا احبارهم یک و رهبانهم واو عاطفه هست. اتخذوا احبارهم و رهبانهم چی؟ اربابا من دون الله، خدایانی غیر از خدای الله معبود به حق. تا اینجا تمام شد. والمسیح ابن مریم، و مسیح ابن مریم هم خدایی قرار دادند غیر از خدای معبود به حق. پس میشه عطف بر عطف. واو در اصل باید این طور میشد اتخذوا احبارهم و رهبانهم والمسیح ابن مریم اربابا من دون الله، ولی اومده گفته اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون الله والمسیح ابن مریم که بشود عطف بر عطف. حالا اینجا میفرماید اغسلوا وجوهکم و ایدیکم الی المرافق وامسحوا برؤوسکم و ارجلکم، تا این که واو عاطفه برگردد به عطف عطف. یعنی این عطف است، این واو ارجلکم بر عطف ایدیکم، چون که فعل امر یک بار به کار برده. اغسلو فعل امره، وجوه یک بار، بعد و ارجل این واو عاطفه هست. واو دوم عاطفه واو فعل امر ارجلکم هست. و ارجلکم این واو بر میگردد بر واو عطف که عطف بر فعل اغسلو بود. به نظرم واضح هست، خیلی روشن و واضح هست که شستن پا در اینجا واجب هست، نه مسح کردن آن. برای سر بله، ولی برای پا این حکم را نمیپذیرد. این دلیل نحوی، دلیل فرمول زبان عربی و دلیل نقلی. حالا بیاییم عقل. در هر جا که ما حکمی میخواییم صادر کنیم، عقل هم شریک هست. عقل چی میگوید به نظر شما؟ عقل میگوید که شستن دست و صورت واجبه، ولی شستن پا واجب نیست. از باب اولا واجب شستن پا. چرا؟ برای اینکه پا در معرض گرد و غبار و بوی بد قرار میگیره. اگر شستن دست و صورت واجب هست، شستن پا از باب اولاست. از باب اولا شستن پا واجب هست. با یک دست کشیدن و خیس کردن پشت پا آیا مقصود حاصل می شود؟ خیر. لابلای انگشتان پا باید که خلال شود، کف پا باید که شسته شود و همه جای پا باید شسته شود که از بوی تعفن و از عرق پاک شود. این هم دلیل عقلی. به نظرم الان دیگه واضح شد که شستن پا برای وضو گرفتن واجب هست و این وامسحوا برؤوسکم فقط برای سر هست و برای سر و بس. یک توقف کوتاه داشته باشیم، مجددا باز میگردیم خدمتتون، با ما باشید. با سلام مجدد. بینندمون در رابطه با پرسیدن ضمن عرض سلام و خسته نباشید، من متاسفانه کارمند بانک کشاورزی هستم و کلیه معاملات بانک کشاورزی کلیه بانک ها ربوی هستن. بدون هیچ داد و سندی پول میدهد و پول اضافی به عنوان سود میگیرد و من میخوام از بانک بیام بیرون، چون حقوق من را
کلاً از آن سود میدهند و معاملات ربوی میدهد، همان رباخواری قدیمی منتها در قالب بزرگتر و رسمی، و احساس میکنم که کاملا حرام است. لطفا نظرتون رو اعلام بفرمایید، چون فتاوای اهل جنوب معتقد به حلال بودن آن هستند. فکر نمی کنم کسی اعتقاد به حلال بودن سود بانک داشته باشه. دوست محترم، شما خود درد را پیدا کرده اید، مشکل را حس کرده اید و درد را هم همچنین. دنبال علاج هستید. شما در یک جایی قرار گرفته اید که ادامه دادن، تعامل با آن حرام است و جایز نیست. سود بانکی میشه حرام در اینجا، کار کردن میشه حرام. چرا میشه حرام؟ برای اینکه کمترین معصیت شما اینه که همکاری میکنید با ربا. با ربا همکاری میکنید دیگه. اگر خود ربا نمیخورید و ربا نمیدهید ولی با ربا همکاری میکنید، این خطرناک است و خداوند میفرماید که تعاونوا علی البر والتقوى ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان. با خوبی، با تقوا همکاری کنید هر جا هست، با بدی و با معصیت همراه نباشید. انسان بین خودش و خدا معصیت میکنه، در لاک خودشه، یعنی از این پیراهن بیرون نمیاد. اما همکاری کردن، تبلیغ برای معصیت در ملأ عام، این کار را که تمام اینها جایز نیست و حرام است و نمیشه مبرری براش پیدا کرد، نمیشه بهانه‌ای براش پیدا کرد. حالا من بدهکارم، فقیر هستم، یک جای کار به من نمیدن، دیگه فلان دیگه فلان دیگه فلان. تمام اینها یک بهانه های واهی است. شما هرچی که بیکار باشید، هرچی که فقیر باشید، نباید از درآمد حرام ارتزاق کنید. حالا هرچی فقیر باشید. و اینجا که گفتید فتاوای اهل جنوب، فکر نمی کنم، برای که همه اهل علمن، میدونن که این حرام است. احل الله البیع و حرم الربا. آیه واضح و روشن است و واضح است که همکاری با معامله ربوی مثل رباست. میفرماید لعن الله الربا و آکله و موکله و شاهدیه و هم سواء. خدا ربا را لعنت کند. خورنده ربا، دهنده ربا، اون دو شاهدی که پای مسئله ربوی امضا میکنند، یعنی اون کسی که در مسئله ربا همکاری میکند. این واضح و روشن است، حدیث هم صحیح است. چطور میشه کسی فتوای حلال بودن آن بدهد؟ امکان ندارد و این برداشت شما اینجا صائب نیست. در مجموع شما مشکل را یافته اید، درد را یافته اید، دنبال علاج هستید. علاج هم منتقل شدن به یک جایی، به یک شرکتی، به یک محل دیگری که درش رباخواری نباشد. تمام شد؟ که ربا در اونجا نباشد. حال خود دانی که چه کار میکنی، کجا میروی. برای خود تلاش کن، برای اینکه خود را از معصیت و از گناه نجات بدهی تلاش کن. حالا جالب اینجا که شما قانع هستید که این مسئله ربوی است. شما قانع شده اید که این مسئله درش رباست، ولی قانع نیستید که 100% حرام هست. به تعبیر خودتون فتواهایی گرفته اید که ممکنه حلال باشد و این مسئله جدی است. این مسئله شما را بران می‌دارد که کار حرام را رها کنید و ول کنید و دنبال کار حلال بروید. دنبال یک کاری بروید که در شک و شبهه حرام نباشد و این موضوع مهم هست که شما حلال خور باشید. از چه طریقی شما بهتر می‌دانید. کسی فتوای حلال بودن ربا نمیدهد،
جرأت هم ندارد و نباید هم بدهد. توجه فرمودید؟ این مسئله خود بهتر میدانید و دنبال یک کار حلالی باشید و دنبال یک شغل حلالی باشید که براتون کسب حلال داشته باشد و از اونجا ارتزاق کنید و با این مسئله ربا فاصله بگیرید. بسیار خوب. آقای محمد از کازرون داریم، میفرمایند من هر ماه 10 میلیون درآمد دارم، چقدر از پولم باید زکات بدهم؟ سوال دومیشون فرق بین صدقه و زکات و انفاق در چیست؟ ممنون هستم. جناب آقای محمد، ببینید آیا 10 میلیون به حد نصاب رسیده؟ یا گفته اید که در هر ماه 10 میلیون دارم؟ بله، در هر ماه یعنی در سال می شود 120 میلیون. آیا 120 میلیون در آخر سال که شما بخواهید همه را هم یک جا بگذارید، آیا 120 میلیون به حد نصاب رسیده یا نرسیده؟ من فکر می کنم که نرسیده است. برای این که حد نصاب پول حد نصاب طلاست. یعنی شما اگر که طلا را حساب کنید، طلای 24 طلای خالص که مساوی بشود با 85 گرم، حد اکثر یا شروع حد نصاب طلا از 85 گرم طلای خالص یعنی طلای 24 هست. پول هم قیاس بر طلای خالص گرفته می شود. حال اگر که در بازار بپرسید 85 گرم طلای خالص چند میلیون تومان می شود، به شما می گویند که 201 چیز میلیون تومان. پس 120 میلیون حد نصاب طلا نیست، به خصوص که این تومان دیگه روز به روز وضعش خرابتر میشه و به جای رسیده که الان در بی ارزشه. توجه فرمودید؟ حد نصاب پول همان حد نصاب طلای 85 گرم طلای خالص هست، یا اینکه حدود 600 گرم نقره هست. حالا هر کدوم به نفع فقیر هست شما میخواهید انجام بدهید. بله، اگر که پشتوانه پول را شما نقره قرار بدهید به نفع فقیر هست و 120 میلیون تومان شما شامل زکات می شود. اگر که شما نصاب را در نقره حساب کنید، که برخی از علما میگویند برای اینکه به نفع فقیر باشد شما نقره را حد نصاب خود قرار میدهید، نه طلا. برای اینکه طلا معمولا خیلی خوب بخواد صبر کنید که 240 میلیون پول داشته باشید و سال از آن بگذرد. و موضوع دوم اینه که شما آخر سال باید این را داشته باشید، نه این که حالا ماه اینقدر درآمدتون هست، خب در این اثنا شما آخر سال درآمدتون و سرمایه‌تون هر چی که هست باید از حد نصاب بگذرد که شامل زکات شود. توجه فرمودید؟ و الا آخه زکات چند شرط دارد تا واجب شود یا چند رکن دارد. یک، ملکیت تام، این پولی که هست مال خود شما باشه نه مال کسی دیگه. دو، به حد نصاب رسیدن. حد نصاب هم چیزی که گفتیم 85 گرم طلای ناب یا 600 گرم مثلا نقره. سه، حولان حول. یعنی چی؟ یعنی این که کاملا یک سال قمری از آن بگذرد. یعنی اگر 11 ماه باشد شما واجب الزکات نیستید، باید که یه ماه دیگه صبر کنید تا 12 ماه کامل بشه، 12 ماه قمری، و در اموال شما زکات واجب شود. در غیر این صورت واجب نیست. این شرایط که مهیا شد زکات بر شما واجبه، در غیر این صورت زکات بر شما واجب نیست. و این مسئله به نظرم بارها تکرار کرده ایم و شما شنیده اید، از دعوتگران شنیده اید، از برنامه های تلویزیونی شنیده اید، از ممکنه خونده باشید از موعظه هایی که روز جمعه در نماز جمعه خطیب جمعه این را گفته باشد. تمام اینها به نظرم برای شما عادی باشد.
ولی خب حالا چرا براتون اینجا مشکل هست؟ سوال دوم، فرق بین صدقه و زکات و انفاق در چیست؟ ببینید، صدقه یعنی اون چیزی که واجب نیست. صدقه یعنی بر شما واجب نیست. زکات یک شیء واجبی سالانه یک بار، اون هم با شرایطی که عرض کردم، ملکیت تام باشد، سال از آن گذشته باشد، به حد نصاب رسیده باشد. حالا در پول هست، در حیواناتی مثل شتر و گاو و گوسفند هست، در کشتنی ها مثل جو، گندم، اینها که انبار میشه هست. هر کدوم نصابش علاهده و جداگانه است. ولی در حاصل، در جو و گندم دیگه لازم نیست سال از آن بگذرد. میفرماید و آتوا حقه یوم حصاده، وقتی که درو میکنید زکاتشو بدید. این دیگه لازم نیست سال بگذره. توجه فرمودید؟ بله. برعکس حیوانات و برعکس پول نقدی و برعکس طلا و نقره که باید سال از آن بگذرد، یا برعکس کالای تجارتی، مغازه، عرض شود که کارخونه و اینها باید که سال از آن بگذرد. بسیار خوب، اینها واجب است. صدقه چیه؟ صدقه اینه که شما رایگان تطوع لله بدهید، بر شما واجب نیست. اگر دادید اجر دارید، اگر ندادید گناهی ندارید. ولی صدقه گناه را از بین میبرد. صدقه رفع بلا میکند. صدقه ای که به دست فقیر برسد و نه اینکه شما بندازید توی یک حال صندوقی، بهتون گفتن آقا این صندوقی نمیدونم خیرات هست و بگیم ما میندازیم هرچی باد. نه، شما بروید فقیر را پیدا کنید، به فقیر بدهید. خیلی مهمه. جستجو کردن فقیر زحمت هست، ولی لذت دارد وقتی که مخفیانه، بدون ریا و تظاهر، بدون اینکه حول و حوش شما کسانی باشند و ببینند، لله به دست فقیر میدهید، به گونه‌ای که دست چپ شما هم نمیدوند. این ارزش داره. این پول را به فقیر میدهید، ارزش داره. این کار را بکنید تا از بلا و از گرفتاری ها و اینها درآیید و خداوند به مالتون برکت بیندازد. این میشه صدقه. این برنامه روزمره هست. این برنامه هر روز هست. یعنی لازم نیست که شما برای این مسئله دیگه صبر کنید که سال بیاد. اینجا سال نمیخواد. اینجا دیگه سال نمیخواد. اینجا باید هر روز و جزء برنامه انسان مؤمن باشد. در سوره فاطر میفرماید ان الذين يتلون كتاب الله واقاموا الصلاه وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانيه يرجون تجاره لن تبور ليوفيهم اجورهم ويزيدهم من فضله انه غفور شكور. سبحانه و تعالی میگه کسانی که صفتشون اینه، قرآن میخونن، نماز بر پای میدارن، صدقه میدهند، صدقه هم مخفی میدهند و هم صدقه چی میدهند و هم صدقه آشکار میدهند. یعنی اینها با خدا یک تجارتی کردند، دست به یک تجارت و یک بازرگانی با خدا زدند که هرگز شکست درش نیست، هرگز ضرر درش نیست، همش نفعه که خداوند در روز قیامت پاداش اینها را بدهد. این صدقه است. انفاق یعنی بیرون دادن، خرج کردن. این معنی انفاق است. حالا وقتی که انسان لازم است انفاق میکند، میدهد و پول میدهد، و وقتی که لازم نیست یک تومن هم بیرون نمیدهد و این صفت انسان مؤمن هست. یک توقفی کوتاه داشته باشید، مجددا باز میگردیم، با ما باشید. با سلام مجدد. بینندمون پرسیدن حکم اهدای عضو چیه؟ قبلا من یادم 2-3 بار به این مسئله جواب دادم. 2 بار به این موضوع من جواب دادم در همین برنامه. این مسئله مورد خلاف بین اهل علم هست که آیا جایز هست یا جایز نیست. این مسئله باید که با اهل علم مشورت شود که آیا اهدای عضو شرعاً جایز هست یا جایز نیست. برخی از علما میفرمایند خیر، جایز نیست. میفرمایند جایز نیست. یعنی باید چیکار کرد؟
باید که اهدای عضو را موکول کرد به دستور علما. به دستور علما بایست که موکول کرد. اگر علما اجازه دادند شما این کار رو میکنید و اگر اجازه ندادند این کار جایز نیست، که علما اجازه نمیدن. بعضی‌ها چرا اجازه نمیدن؟ میگویند آقا شما مالک عضو خود نیستید. شما مالک آن نیستید که عضوی از اعضای بدن خود را به کسی دیگر بدهید. زمانی که انسان مالک عضو خود نیست، یعنی بعد از مرگ شما که نمیدانید وانگهی چه چیز 100% ثابت کرده که شما مرده اید. چه چیز؟ کی؟ چه کسی؟ ما افرادی داشتیم که از دید پزشکان، از دید بالاخره مجموعه اطبایی که مراجعه میکنه، آقا این دیگه تمومه. چی یک ساعت دیگر، چی یک روز دیگر ما این را از روی بینیش برداریم، این اکسیژن و این تنفس مصنوعی، این دیگه میسته و تمام میکنه. همه چیز از کار افتاده. ولی همون شب دیدیم دیگه، همون شب این شخص یک مرتبه، یک حرکتی، یک لرزشی بالاخره و بلند شده سالم و تندرست. پزشکان تعجب کردن. چطور شد؟ بالاخره جون گرفت. خداوند جون داد. جون از بدن این بیرون نبرده بود. حال اگر بلند میشد در این وضعیت، میبینید که خب یک چشمش بیرون آوردن، کلیه هاش بیرون آوردن، عرض شود که شش. حق دارد شکایت کند یا نه؟ و آیا انسان زنده ای الان من و شما که داریم راه میریم حرف میزنیم، کسی حق داره بیاد آقا کلیه تو به من بده یا چشم تو بیرون بیارم؟ ممکنه بگید آقا 99% کسانی که به این وضعیت هستند دیگه مردند. آیا 1% احتمال زنده بودن اینها هست یا نه؟ همین 1% هم علما میگویند جایز نیست که شما بدون اجازه خودش این کار رو انجام بدهید. خودش که توی کماست، نمیدونه چه اتفاقی میفته. بنابراین اون چیزی که لازم هست مشورت با اهل علم، با علما و با کسانی که متخصصند در این امور. اهل علم، علما و متخصصین، نه هر کس. اهدای عضو شما در حال زنده بودن یک مسئله جداست. مثلا چیزی که میشه باش زندگی کرد، یک کلیه خود، هر انسانی 2 کلیه لااقل دارد. حالا با یک کلیه میشود زندگی کرد. پزشکان میگن شما یک کلیه میتونید زنده باشید. یک کلیه خودتون را به کسی اهدا میدهید در حال زنده بودن. این در حال زنده بودن هست. اگر سوال شما در حال زنده بودن هست، تا اینجا جایز هست که بدون آن میشود زندگی کرد. بدون آن میشود مثلا خون به کسی میدهید، یک کلیه به کسی میدهید، یا عضوی از اعضای بدنتون به کسی هدیه میکنید، میدهید که با یک عضو با عضو دیگر میتوانید زنده باشید. توجه کردید؟ بله، این اشکالی نداره، ولی به شرط این که شما با یک عضو بتوانید زندگی کنید. خیلی مهمه، خیلی مهمه. با سلام، شما میگویید هنگام دعا باید مستقیما از خدا خواست و واسطه‌ای قرار ندهیم، اما طبق آیه قرآن خداوند به رسول فرموده که اگر به نزد من می آمدند تا برای ایشان استغفار کنید خداوند را مهربان می‌یافتید. ممکن است شما بعد گفتید ممکن است شما بگویید که درخواست دعای زنده از زنده هست و دعای زنده از زنده مجاز هست، اما در پایان نوشته اید این نکته مطرح می شود که پیامبر شهید است و شهدا زنده‌اند.
کی گفته پیامبر شهید است؟ از کجا آورده اید این مسئله رو؟ بعد گفتید چرا که پیامبر عمرش را در راه خدا صرف کرد و شهید محسوب می شود. کی این را محسوب حساب کرد؟ شما از خود چیزی میگویید که شرعی نیست. ممکن است دوباره بگویید که پیامبر زنده در پیشگاه خداست و ما میگوییم که طبق حدیث صحیح سر در چاه برد و فرمود که کشتگان بدر از شما زندگان شنواترند، پس چه کافر و چه مؤمن صدای ما را میشنوند. ببینید بیننده محترم، شما امور را قاطی کردید. سوال اولتون اینه که آیه میفرماید ولو انهم اذ ظلموا انفسهم ثم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحیما. اگر اینها به خود ستم کردند، معصیتی انجام دادند، می آمدند نزد تو ای پیامبر که طلب مغفرت کنی از ایشان، اشکالی نداره. من الان به شما بیننده من در خونتون میگویم ایها الناس التماس دعا، برای من دعای خیر کنید، چه اشکالی داره؟ شما زنده اید، من هم زنده ام. دعای زنده برای زنده. اما پیامبر نفرموده بعد از مرگ من بیایید. آیه هم نفرموده ولو انهم اذ ظلموا انفسهم جاءوا قبرک او جاءوک بعد مماتک. نفرموده اینو. شما چرا از خود چیزی میگویید؟ چرا تلاش میکنید که غیر الله را نهادینه کنید؟ کسانی که یک نوع بیماری شرکی درشون هست جان میکنند، تلاش میکنند که یک راهی پیدا کنند برای اینکه توسل به قبر بجویند، راهی پیدا کنند که از خدا دوری جویند، راهی پیدا کنند که غیر الله را به جای الله نهادینه کنند. این عجیبه. اومدید فلسفه تراشی کردید. پیامبر شهید، اجر شهید دارد، از خود این را تراشیده اید. تازه اگر هم شهید باشد جایز نیست. مگر حمزه عموی پیامبر در زمان پیامبر شهید نشد؟ چرا نفرمود بروید از حمزه استعانت کنید و حمزه را واسطه قرار بدهید بین خود و خودتون و خدا؟ چرا نفرمود؟ و چرا این همه شهدای احد که با دست خودشون رسول الله صلی الله علیه و آله دفن کردن، چرا نفرمود بروید نزد ایشون و طلب؟ بله. و چرا نهی کرد که مرتب بر سر قبر من نیایید؟ لا تتخذوا قبری عیدا. تکرار نکنید این رو. شما هر جا سلام میکنید به من میرسه سلامتون. اگر بنا بود که بعد از وفات پیامبر ما نزد قبر پیامبر میرفتیم و از مثل زنده بودنش طلب بیش میگفتیم که از خدا برای ما طلب مغفرت کن، میفرمود دیگه. تازه آیه جالبه که میفرماید فاستغفر لهم الرسول، که رسول الله صلی الله علیه و سلم طلب استغفار میکرد، یعنی از خدا طلب میکرد، نه این که فغفر لهم الرسول. فاستغفر، استغفار یعنی طلب مغفرت از خداوند. حال شما چطوره که مستقیما نمیخواهید از خدا طلب مغفرت کنید؟ باید حتما یک واسطه‌ای داشته باشید. مشکل مشرکین همین است و مشکل مشرکین صدر اسلام هم همین بود. در آیه 3 سوره زمر میگوید که ما نعبدهم الا لیقربونا الی الله زلفا. این بت‌ها که خدا نیستن، ما میدونیم خدا نیستن، اما ما به وسیله این بت‌ها خود را به خدا میرسن تا این بت‌ها ما را به خدا نزدیک کنند. خب چطوره که خودتون مستقیما با خدا تماس نمیگیرید؟ نه، میگه اینها آبرویی داشتن، اینها افراد صالحی بودند در زمانی که زنده بودند، حالا ما به شکل اونها یک مجسمه درست کردیم و اینها ما را به خدا نزدیک میکنن. بالاخره دقیقاً قبوریون یا کسانی که قبر را واسطه قرار میدند همین حالت را دارند که مشرکین صدر اسلام داشتند.
و این مشکل خطرناکه برای شما. یک مثالی من میزنم. شما ممکنه شبهه داشته باشید که این کار جایز باشد یا جایز نباشد، شما را به جهنم ببرد یا نبرد، ولی یک شیئی که 100% شما را به جهنم نمیبرد، مستقیما از خدا خواستن، چه اشکالی داره؟ چرا این را ترک کرده اید و آمده اید دنبال کاری که ممکن است شما را به جهنم ببرد، ولی مستقیما از خدا خواستن 100% شما را به بهشت میبرد یا 100% به جهنم نمیبرد؟ انسان عاقل چرا میاد کاری میکنه که در شبهه باشه؟ میفرماید دع ما یریبک الی ما لا یریبک. اون چیزی که تو را به شک و شبهه میاندازد رها کن، دنبال کاری برو، دنبال چیزی برو که تو را به شک و شبهه نمیاندازد. خیلی مهمه. شما کاری انجام بدهید که درش شبهه نباشد، درش شک نباشد. حال بعد آمده اید گفته اید که پیامبر اومدن نزد پیامبر، آیه میگوید چرا نزد پیامبر بیاد و میفرماید که نزد شما، نزد پیامبر و طلب مغفرت کنید. و این نکته‌ای که شما اعتراض کردید که در رابطه با قتلای بدر پیامبر ایستاد و روی چاه و عمر بن خطاب اعتراض گرفت و گفت که ما انتم به اسمع منهم، شما شنواتر از آنان نیستید. یعنی هر دوی شما دارید میشنوید، ایشون دارن میشنون، شما هم دارید میشنوید و شما و اونها در مسئله شنفتن یکی هستید. این را میگویند جزو خاصه های رسول الله صلی الله علیه وسلم. انک لا تسمع الموتى. آیه داریم که تو نمیتوانی به گوش مردگان چیزی برسانی. در جای دیگه میفرماید ان تدعوهم لا يسمعوا دعاءکم. اگر شما از اونها چیزی بخواهید اونها نمیشنوند. به فرض این که بشنوند نمیتوانند جواب بدهند. پس باید مواظب بود. حالا چرا خداوند با قتلای بدر در اون چاه صحبت کرد؟ میفرمایند جزو خاصه های پیامبر هست، یک بار انجام گرفته دیگه هم تکرار نشده. ما داریم خصوصیت پیامبر، یعنی پیامبر خصوصیت های خدا براش قرار داده که برای امتش قرار نداده. از جمله یکی از خصوصیت ها اینه. خصوصیت های دوم بیش از 4 زن اختیار کردن. خصوصیت های سوم معجزه و برکت و کراماتی که در آب و در غذای پیامبر بود و در بین همه قرار نداده. وقت تمام شده و این مسئله باقی مونده. من امیدوارم که موضوع جا افتاده باشد برای شما بیننده محترم و این موضوع یک موضوع مهمی است که شما بدانید فرق بین توسل از زنده خواستن و توسل به مرده جستن. توسل به زنده جایز هست، توسل به مرده حرام هست. این را بدانید. از این که این برنامه را برای دیدن اختیار کردید تشکر میکنم. خدا را میخواهم که ما را در دین و ما را در عبادت خودش بیشتر کمک کند و ما را و شما را راهنمایی فرماید. آمین. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله و سلم و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.